ممنون از اینکه اومدی. کی دوباره ببینمت؟ نمیدونم، شاید به زودی. من دوست دارم بیشتر به تو نزدیک شم، ولی تو میخوای فرار کنی. ببین من دارم یخ میکنم. میتونم بعد مدرسه ببینمت. اوه زید، همه چیو خوب مرتب جا به جا کنه، نمیخوام از کسی حرف بشنوی. خسته نباشید، دوباره فضولی کرد. مهمونا دارن میرن. آره یواش یواش همه دارن میرن. میشه لطف کنی یه لیوان آب بهم بدی؟ باشه حتما. خیلی خوب، خداحافظ. خداحافظ. بوسه خداحافظی. هی برو کنار، بس ولم کن، برو کنار. وایسا ببینم. بشیر نزنش. چجوری جرأت کردی منو مثل کسا بگیری؟ نه بشیر، بشیر کافی. بکردی کی هست؟ بگم بدش کن، بهت نشون میدم. بشیر، این صدای بشیره. بشیر گفتم کافیه، چرا اینجوری میکنی؟ اگه یه بار دیگه بهش نزدیک شی سرتو میبارم. فهمیدی آشکار؟ بشیر این کارو نکن. فهمیدی یا نه؟ چطور جرأت میکنی ازش سوء استفاده کنی؟ بشیر چجوری جرأت میکنی دست رو دوستم بلند کنی؟ من دیدم اون مزاحمت شده بود، همین کافیه. آخر شب اومدی مستم که هستی؟ من مست نیستم. بس دیگه کافیه. نه حال، گفتم بس دیگه. تو آبروی منو بردی. من آبرو تو بردم؟ برو تو، بریم تو. برو تو، بشید دیگه زود. اون حتما دیوونه شده. برو تو اتاقت احمق، نشونش میدی. کافیه، گفتم برو تو. آخه چرا اینطوری کرد؟ خب بیاین بریم آرومش کنیم تا کار دست خودش نداده. تو نمیخواد جایی بری، بذار تنها باشه خودش آروم میشه. بشیر اشتباه نمیکنه، حتما دلیلی داشته. شاید اون پسر نهال رو اذیت کرده، بشیرم اونو دیده و باهاش دعوا کرده. فکر کنم موضوع همینه، شنیدم گفته بهش دست نزن، معلوم نیست چی شده. بیچاره میخواست کمکش کنه. ولی نهال از بشیر نخواست که کمکش کنه، اون به پسر رو داده. این چه حرفیه؟ پس چرا سر بشیر داد میزد؟ نازون آخه برای چی دخالت میکنه؟ حالا معلوم نیست نهال میخواد به عدنان بگه چی بگه، تازه شایدم اخراجش کنه. چه روز بدی، میتونی بری بالا و به خوشگذرونیت ادامه بدی. اینجا به هم خوش میگذره. نمیخوام کسی تو این خونه از این اتفاق بویی ببره، فهمیدین یا نه؟ آره مواظب باشین. فهمیدین؟ مخصوصا شما کاتیا خانوم. خیالتون راحت باشه، بهتره بری با بشیر حرف بزنی. الان نه، بعدن. فقط میخوام بدونم به اون چه ربطی داره، خیلی بیادبه. مگه کسی از اون خواست کمکم کنه؟ اصلا مگه اون کیه؟ فراموش نکن درباره زید چی بهت گفتم. گفته بودم که باید مواظب باشی. این اولین باری نیست که این کارو میکنه. من خودم بلد بودم چی کار کنم. بشیر چرا دخالت کرد؟ حتی اگه زید این کارو نمیکرد، بشیر دنبال یه بهونه دیگه بود تا فراریش بده. اینم میدونم که بشیر بهتون گفته بود که زید میاد دم مدرسه. بهش گفته بودم که نباید دخالت کنه. باید از راه دیگه ای باهاش صحبت کنم. باید هرچه سریعتر با زید قطع رابطه کنی. دیگه‌م نمیخوام ببینم تلفنی باهاش صحبت میکنی، فهمیدی؟ این پسر خیلی بی‌تربیته. چون بهش احترام گذاشتیم داره سوء استفاده میکنه. واقعا رفتارش زشته. دیگه همچین اجازه ای بهش نمیدم. پدرت نباید چیزی بدونه. ناراحت میشه. تازه من که بهت گفتم دعوتش نکن.